درود مجدد. و بخشی از ملت ایران در واقع من مشکل تایم دارم. من با این کامپیوتر و این برنامه من باید همیشه یادداشت کنم که چه موقعی من باید متوقف کنم و این همیشه من رو با مشکل روبرو میکنه. امیدوارم که یک تخمه سالمی در این سرزمین پیدا بشه و انجمن پادشاهی ایران رو کمک کنه که من بتونم سخنانم رو روی خط تلویزیون در ارتباط با ملت ایران قرار بدم و امیدوارم که من که خسته نمیشم، من که این مبارزه رو رها نمیکنم، من که این سنگر رو رها نمیکنم، پشتیبانی از فولادوند رو رها نمیکنم و من انجمن پادشاهی ایران بخشی از وجود من هست و همونطور که بارها گفتم فولادوند بخشی از هوشنگ، هوشنگ بخشی از فولادوند و این دو هرگز از هم جدا نخواهند شد. هر کس، هر بخشی از ملت ایران همراه ایدئولوژی بیگانه رفت و علت این که امروز این سرزمین با این همه مشکل روبرو هست اینه که ملت نمیتونه خودش رو جمع کنه و به عنوان یک ملت واحد با مشکلاتش روبرو بشه. مثلا بخشی از ملت ایران که ایدئولوژی تازی رو پذیرفته توجه به این نمی کنه که در این سرزمین ملت ایران زندگی می کرد و ملت ایران رو ملت گبر می خونند. تمام مذاهبی که در دنیا به وجود میاد این مذاهب در واقع محلی هستند، برای اون مردم به وجود اومده و اگر کسانی میان و اینها رو تعمیم میدن در واقع اینا برای سودجویی خودشون و برای اینکه خودشون در مسند قدرت قرار بگیرن هست. حتی مثلا اگر ما بیایم اسلام رو به عنوان یک مذهب قبول بکنیم، بگیم آقا جهنم اصلا دسیسه و حقوق پدرسوختگی نبود، یه مذهبی بود و به وجود اومد. در خود قرآن، البته این سخن از فولادوند و من همونطور که گفتم آدم مذهبی نبودم و پیرامون این مسائل تحقیقاتی نکردم، ولی سخن فولادوند رو من تکرار میکنم. میگه اینا جعلنا قرآن العربی، قرآن المبین العربی زهر مار لتنظر ام القرا و من حوله. من تا اینجا رو برای شما میتونم ترجمه کنم که من خدا میگه من خدای تازی، الله تازی، البته من این قرآن رو جرک، خداشونم جاهله با شوخی، البته میگه من این قرآن رو ساختم برای مکه و دهات اطرافش. آبا این خودش اینا من جعلنا، جعل کردم، ساختم قرآن العربی المبین، قرآن عربی آشکار واضح رو، لتنظر که بیم بدم ام القرا و من حوله، در واقع مکه و اطرافشون. این سخن قرآن، سخن بابا طاهر میگه تا گبر نشی بوتی به تو یار نی، ورگب شهی از بحر بوتی آر نی، آن را که میان بسته به زنار نی، یعنی زرتشتی و گب نیست، او را به میان عاشقان کار نی، یا آن را به میان عاشقان کار نی، حالا ذهن من حاضر نیست. یا میگه، البته به نظر من که یقش رو میگیرن اینجا، پاسخ دوباره ای برای که مقدار در میگه اگر مستان مستیم از تیمان، اگر بی پا و دستیم از تیمان، اگر هندو اگر گبر ار مسلمان، به هر ملت که هستیم از تیمان. این سخن بابا طاهر هست. هندو، هندی،
گبر ایرانی چون ما رو گبر میخوندن و مسلمان عرب. ببینید اینها رو به عنوان یک ملت، به عنوان یک ملت معرفی میکنه. میگه آقا ما هر کی هستیم، جز هر ملتی هستیم، بخشی از تو هستیم. بعد تازی میاد این رو تغییر میده. خانم سیما بینا و خیانتی که ایشون به ملت ایران کرده در زمان شاه و هم اکنون هم مشغول خیانت به ملت ایران هست، خانم سیما بینا، و باید پاسخ بده روزی در مقابل ملت ایران که چرا سروده بابا طاهر رو عوض میکنه و میگه اگر مستان مستیم از تیمان، اگر بی پا و دستیم از تو ایمان، مسلمانیم اگر گبریم و ترسا. ببینید مسلمانیم، اصلا عوض کرد، هندو رو کرد مسلمانیم، گبر و ترسا، یهودی ایسویرم آورد وسط. در واقع کلن عوض کرد بیت اول رو. بعد میگه به هر مذهب که هستیم از تیمان. ببینید سخن بابا طاهر سخن مذهب نکرد، گفت هندو، هندی، گبر ایرانی، مسلمان عرب رو میگه. هویت کارت شناسایی عرب اسلامه. عوض کرد خانم سیما بینا مطلب بابا طاهر رو، عوض کرد و دستبرد زد به سرمایه تاریخی و ادبی ملت ایران و باید پاسخ بده. این در واقع به نظر من از سرقت اموال ملت ایران بدتر، کسی که دست به سرقت تاریخی و فرهنگی یک ملت میزنه. ملت ایران باید توجه کنه به مسائلی که انجمن پادشاهی ایران مطرح میکنه. ما فرزندان راستین این سرزمین هستیم، ما خرد ایرانی رو پشت سرمون داریم، پشتوانه ما شاهنامه فردوسی و خرد ایرانی و در واقع فرهنگ ایرانی هست. ما به قول معروف مو را از ماست میکشیم، ما مقایسه میکنیم فرهنگ های بیگانه رو با فرهنگ ملی خودمون. توجه کنیم که طبق دو سند تاریخی که ارائه کردم خدمت هموطنان گرامی، اسلام یک دین محلی، هر دینی آیین محلی هست، همونطور که در واقع دین موسی محلی هست. من بیشتر معتقدم که مردم یهود در واقع یکی از اون حدود ادیانی هستند که موندن سر سخنشون و کسی رو میان خودشون راه نمیدن و یهودیگری رو به عنوان یک ملیت میشناسن و من هم احترام میذارم به این مطلب. واقعیت هم هست، همونطور که فرهنگ و تاریخ ایران مشخص میکنه و حتی سند تازینامه هم این رو به طور آشکار بیان میکنه، زیرا که برمیگردم به دنبال سخنانم.